یک کمپرسور اومده کارگاه گروه مهندسی مهراسپند برای تعمیرات. مدل کمپرسور رو ببینیم. 320 تن هست، 95 113 پوست بزرگ 320 تن هستش. نکته جالب، علت خرابی کمپرسور رو با هم دیگه بریم ببینیم. اولی اسلایدر هست. شفت اسلایدر دنده به دنده بسته شده، میبینید کامل هم نبستنش، اینجا خورده شده، به زور دنده به دنده بسته شده. اسلایدر قفل کرده. کمپرسور تو ظرفیت 25% کار کرده طولانی مدت. خب کمپرسور توی ظرفیت 25% میدونیم که کار میکنه، ارتعاش به وجود میاد توی روتورهای نری و مادگی. این ارتعاش به قدری زیاد بوده باعث شده، احتمالا نابالانس هم بوده ماردون ها، روتورها، همونطور که میبینید تو تعمیر قبلی بالانس انجام نشده، باعث شده که روتور نری شفتش از این قسمت بشکنه. پس بالانس و دومی این قسمت دنده به دنده بستن شفت اسلایدر باعث این خرابی شده. کمپرسور عملا میشه غیر قابل تعمیر. روتورهای نری و مادگیش تعویض بشه، اسلایدر تعمیر اساسی میخواد و عملا یک کمپرسور نو تهیه بشه به صرفه تر هستش.